سلام بچه‌ها، من امیرعلی ام. اینجا کانال واندرکد است. امروز اومدیم سراغ پارت هفتم از بازی نینجا گایدن 4. داخل پارت قبلی یکی از بزرگترین سورپرایزهای داخل بازی اتفاق افتاد. اصلی ترین و معروف ترین کاراکتر کل سری بازی نینجا گایدن برگشت و اینجوری بودیم که مثلا موندم که چی بگم. خیلی جذاب بود. کاراکتر ریو هایابوسا معروف ترین کاراکتر کل سری نینجا گایدن و اصلی ترین، در واقع یعنی تنها نسخه‌ای که این کاراکتر نقش اصلی بازی نیست همین نسخه است. امیدوارم که داخل این بازی بشه با این کاراکتر بازی کرد، چون کاراکتر جذابیه به نوبه خودش. دیگه وقت شما رو هم نگیرم، بریم سراغ بازی. خودم خیلی الان مشتاقم ببینم چه اتفاقی بعد از اینکه الان ریو برگشته داخل داستان اتفاق میفته. ما الان فرار کردیم از دست ریو و اون یکی رو سامورای گولاخه. اصلا من دقیقا نمیدونم داستان چیه، ولی چرا ریو داره با اونا همکاری میکنه، یا اصلا ما گروه مخالف ریو بودیم از اول. نمیدونم قضیه از چه قراره، ولی هرچی که هست الان متاسفانه ریو مقابل ما قرار گرفته. کاراکتر جدیده. Yes. Okay. Understood. Okay then. آیانه همون دختری نیست که، نه همون یکی دیگه بود فکر کنم، ولی اگه اشتباه نکنم این الان میاد، الان این افتاده دنبالمون و درد سر ما اینه دیگه. برای اینه که پارت اون یکی دختره کجاست؟ گرفتنش؟ نه اونجاست افتاده. ای وای. ای یو. نه یو what the fuck. اینم از سلاح جدیدمون. خیلی مشتاقم ببینم این یکی چطوره. آیا درد سراش میشه پوک هیوی گنگ. ببینیم این یکی چیه. چپتر 8. بریم چپتر 8 ببینیم چجوریه. ماگوتوشی نه ماگوسوشی نه ماگوسوهی بکنم تیو اس داخل ژاپنی دیگه، مثلا انگلیسی که ژاپنی میشه سو خونده میشه دیگه، چیز نمیشه، تیش تلفظ نمیشه. ماگوسوهی. ببینیم چیه این. یومی. واه بال در میاری. چرا صدای بازه قد شد؟ باید بریم کجا؟ اینجا لوت نیست. بریم ببینیم چه خبره. بریم دنیا دست کیه. اینو باز بکنیم. دیواین خوبه. این آتیشه آبی چی میگه؟ این فکر کنم رد اون کوسه هست. بریم تایرن چی میگه. اسکیلو اینا نیست. میتونیم اسکیلو اینا اینجا بگیریم. کلن کوین واسه ما نمیمونه. ما کلن هیچ کوینی واسه ما نمیمونه. این الان مال این سلاح جدیده هم گرفتیم. حالا سلاح جدیده آنچنان فکر نکنم چیز خاصی فعلا داشته باشه. بریم ببینیم اومی چی داریم. از میشن ها انجام دادیم. یکاش از فکر کنم انجام دادیم. نه اکسپت این هنوز اونه که هیچ کدوم انجام نشده. نه که زشت، خیلی اوضاع زشت و خیت متاسفانه. اینجا اینه که چیه؟ ساله نه اینه که باله. اینه که دوست داشتم.
این یکی بالاتر از اون سلاح اون یکی سلاح هست. دابل کاتانا نه، این یکی. چقدر رومو اینا. خیلی میتونی انیمه مختلف زیاد بزنی. قشنگ به درد همین ماهی‌ها میخورن ها. همون مردن. بریم اینجا. اینجا لوت نبود. نه لوت نیست. بازم باد. Yakumo. Umi? اینجا. Can you hear me? I just re-established my connection. Misaki. I'm glad you're safe too. Oh, I can manage. Pray tell, where are we? Tokyo's underbelly. Looks like a water reservoir. Noted. I'll go ahead and... این یکی سلاح رو من خیلی دوست دارم. واقعا باحاله. حس باحالی داره. خیلی نرم و رفون. همه رو با هم میزنی. نایس لوت لوت لوت. اینم لوت. اینم بیاد اینجا. خیلی حس جالبی داره بازی کردن باهاش. اینا چرا اینجوری شدن؟ چه اتفاقی واسهشون افتاده؟ این کار مایه است؟ آره دیگه این کار کوسه هست. هم داریم رد اونو میزنیم. باس اینه که چپتر احتمال خیلی زیاد. اونجا از اونجا رفته. اینم لوت. واو. دوستان ببینم فینیشرهای اینه که چجوریه. وای. او کلا فینیشرها دردآوره ها نه؟ اوه. واو. اوه. واو. اوه هی آرام باش حیوان. این چرا چیزشو نمیزنه؟ ریجه چجوری استفادهش؟ چرا لایت اتک انگار نداره؟ ببینیم که چجوریه؟ واو. تمام؟ یه دیگه مونده؟ نمونده دیگه. کجا نموندم؟ اوه. این تنوع سلاح واقعا گیمو جذاب نگه میداره همیشه. گیمو جذاب نگه میداره. واقعا خوبه. واقعا خوبه. بریم دیگه چی خبره؟ ببینم چی رفت تو چشم؟ ابا منو در بیاری؟
عمرن قربان بیروز بریم اینجا چه خبره. سر خوردن جذاب. آخ اوه. ایزی خیلی راحت و ساده. دیسکو اونا زامبی هن چه خبره؟ Ears are about to bleed. We've got company. I'll take them out and move ahead. چه خبره اینجا؟ اینا جدیدن. باید در ازاش زیاد سخت هم نیستن. تا الان این محبوب من شده، این خیلی واقعا علاقه زیادی بهش پیدا کردم. نمیدونستم باید چجور بزنم. گفتم حداقل از دستش ندم با دوبل کاتانا بزنم. این چیه بابا؟ What the hell is that thing? پورتاله؟ این خیلی عجیبه. اینجا عجیبه. دیدم ندارم. چه خبره؟ چی شد؟ خاموش شد؟ اینجا که لوت و اینا نیست. اینو بریم. بریم چه خبره؟ Umi, do you copy? Loud and clear. Keep moving. جانویکیه اینجا کافه خیلی جانویکیه. جانویکی که نینجاییه. خیلی کار کردن با اطلاع راحت تر از همشونه. ببین میکنم در ازش مثلا ضعیفتره دیگه یکم.
آها اینا جایزه. واو. نکنم باید اینجوری فکر کنم باید فقط راه حلش اینجوریه که وقتی ریجو میزنم فقط هم همون موقع هم باید ریج بعدیشو بزنم. باید فکرم جای خیلی شلوغه. از اینجا احتمالا لوت هست. لوتی چی نداره. چیه اینجا انقدر؟ ولی کن الان از داستان اصلی میدونم که احتمالا لوت خوبی اونجا وجود داشته باشه ولی از داستان اصلی نگذریم. فعلا همینو پیش بریم ببینیم چه خبره. این حیوانه وحشی هم اضافه شدن. که خیلی قوی نیستن. برا نکن دیگه. تموم این باسی کن. بریم ببینیم لوت هست دیگه اینجا رو. آره چه خبره این چه خبره. سگ جونم ولی یکم چون سگم منطقی. چون سگم واقعا جواب خودم رو در کسری از ثانیه دادم. این هم لوتی که گرفتیم و کی اصلا گرفتم اصلا نبود. اینجا باید برم. آره دیگه دیسکو بازم انمی نیست هست چرا نباشه. این واقعا این سلاح الان خیلی بیشتر به درد این میشن میخوره. مثل این که من دابل کاتانامون که اون یکی که مزهی میزنه اون اصلا به درد میشن نمیخوره. چون جمعیت اینجا زیاده تو باید همه رو دمیج بدی. بیاین نزدیک خب اینم از چیزی که داره یادم رفت.
یکی ها یکم نسبت به همه‌شون رو مختلن. حکم یارو اونایی که سگجون بودن داخل پارت قبلی تو اون کوهستان بودیم. ولی من موندم چجوری از کوهستان به اینجا رسیدیم ما. واقعا غیر منطقیه. سشن تا این حالت رو ممکن مرد. خونش هم تمیز کردیم و نایس. لوت و اینا که اینجا یخته. بریم ببینیم چیه دبم و بابا این یعنی چی؟ چرا اینجایی داریم میریم؟ یکم از نزدیک ده. آیتم جدید. ببینیم آیتم جدیدمون چیه؟ اسکیت نه، تخته چی بهشون میگفتن؟ بگیر حالا این مال ساحل و اینا هست. جالبه. بریم ببینیم که چه خبره. The Pond Strider. This Raven gear will allow you to surf across bodies of water at rapid speed. Now make haste, for Sayori's sake. بی خیال گن زدم نه؟ او بیخیال دیدم رفت سر اینا. یاد دیگه داشتم میرفتم کاتانا رو بیار. تمام. اینه که چجور بود؟ اینجوری لحظه آخری ها. ای گن زدم یه لحظه. این مایه هم خیلی رو مخم واقعا. حتی نه اندازه یارو شبیه نور بودن یا نورای منطقی اینا، نورای چینی ژاپنی. ببینم بدون کدومو میگم یا نه میترکیدن از اونا رو مختن هستم واقعا. بمیرین دیگه بخیال. بخیال دیگه بیا. تو اینجا چی دار؟ من فکرم نبردم پیش. دیگه نیست. کجا باید برم؟
اینو یادم رفت. بریم چی بهمون میده؟ برای کلید اینجا بود؟ آره. خوبی این سلاح اینه که کلا نمیذاره کسی نزدیکت بشه آنچنان. نزدیکت هم بشه حتی از پشتم میتونی بهش اتک بدی، یعنی پشتت هم حتی باشه. خوبیش اینه، خیلی باحاله، از این لحاظ خیلی باحاله. به همین کار رو راحت میکنه برات. اوه لوت خوب. این وقتی اینجوری لوت داره بهمون میده یعنی قراره برسیم به باس فایت احتمالاً خطرناک. احتمالاً خیلی قراره برجه بکنه و بره رو مخمون زیادی. Yakimo, I'm approaching your But- location. این هم یکم بدقلقه بچه. Are these fiends you've been fighting? Indeed. Wretched inhabitants of the underworld whose vile corruption knows no bounds. Wouldn't surprise me if the creature that attacked Sayori was a fiend اوه as well. بیخیال. اوه ای رسیدیم بهش. او اوه ای وای. Got away again. Giacomo, just focus on the hostiles ای for ای now. ای نخور من این لحظه. Understood. این یکی اینه که یکم رومو این جریان اسپان شدنه، بعد اسپانشون نابود بکنی، ولی چون تو به همه جا میتونی دمیج بدی خیلی یک قشنگ خدا رو شکر سلاح مناسب این جریان رو بهمون داده. ای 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 خب اینا ایگود ماشاءالله کلا هر کاری میکنم با این دابل کاتانا خیلی بیشتر از همشون حال میکنم. نه آقا دابل کاتانا یه چی دیگه است. واقعا من نصفم کرد یه لحظه. و یه دونه دیگه اسپان کرد. خیلی رقیبای جدی هستن به نظر من واقعا. بابا
البته پلتفرم اینو دوست ندارم. پلتفرم این حقیقتا حال نمی‌کنم، Area cleared. ولی There, Yakumo. بدون پلتفرم این به نظر من بالترینشونه بین همشون. این بالترین بدون پلتفرم. او چه اتفاقی افتاد؟ رفتیم این چپتر تمام شد. چه راحت. حتی 27 دقیقه طول کشید. چپتر حال داد حقیقتا، اصلا احساس نکردم نیم ساعت طول کشید این چپتر. بریم چپتر بعدی. اینو سیو بکنیم. نظر شما در مورد اینه که سلاح جدید چطوره؟ به نظر من خیلی خفنه، ولی پلتفرمش به دوتا پلتفرم اون دوتا سلاح دیگه نمیرسه. حقیقت ماجرا رو بخوایم، خب اومدیم داخل این دنیایی که هست، این دنیایی که این موجود ازش میان. Lucky. Come in. خب دیگه صدای اونا هم نداریم، مثل این که دیگه اومدیم بالاخره داخل این دنیا که احتمالا مثلا توی بعد دیگه است، داخل یه دنیای دیگه است کلا جدا از زمینی که هست. این وقتی اینا انقدر داره لوت میده همش، این داریم میرسیم به باس فایت اصلی جریان داستان این منطقه. اصلا احساس با خوبی بهش ندارم. خب انمیای جدید احساس میکنم با دابل کاتانا بهتر باشه اینه که رو بزنیم. همش هم داره لوت و هیل میده. ترسناک داره میشه احساس میکنم یکم این قضیه، ولی مپ خوشگلیه، خیلی خوشگله. خدا رو شکر خوبه رو فینیش کردیم. هیچ من واقعا نمیدونم این بازی چرا آنچنان داخل کامیونیتی فارسی محبوب نیست. واقعا بازی خفنیه، واقعا خفنه، حال میده بازی کردنش جدای خفن بودن و ایناش. بعضا من باید هر کسی که بازی خیلی اکشن و فایتینگ دوست داره آقا باید حتما تجربهش بکنه. اصلا تجربه نکنه که انگار نصف عمرش برفناست واقعا. واو به راحتی هرچه تمامتر یکی ها ولی اصلا احساس نمیکنم سلاح خوبی برای باس فایت باشه. البته بستگی داره ببینیم باس فایتمون اصلا چجوری هست. به نظرتون باس فایتمون چه نوع باس؟ از اون یکی ها رو مختره. اگه رو مختره باشه واقعا یه نفت پدرم در میاد تا بزنم. اون نه یه خیال
چه کن برای هر انمی یک کلاس خیلی بیشتر مناسب تره. Never had a chance. بال بود نایس. خب پوینمون دیگه خیلی زیاد شده، میتونیم باش هم اسکیل بگیریم هم به اصطلاح آیتم و اینا بگیریم که اسکیل میگیریم آیتم میتونیم به دست بیاریم. فعلا هم یکم آیتم و اینا داریم، انقدر وضعمون خیت نیست دیگه هیچی نداشته باشیم دیگه، داریم همش نزدیک و نزدیکتر به اون باس فایتمون میشیم. مایا واقعا ضعیفترن، خیلی ضعیفن. دیگه انمی کجاست؟ انمی نیست. بریم این لوتا رو باز بکنیم. او راستی دیگه داخل این میشن ما ولی نمیتونیم در ازاش آپگرید و اینا انجام بدیم چون اونا داخل این دنیا نیستن. این درد سرا داره اینه که میشن. همین هم هست، انقدر الان کوینمون جمع شده. این طرف دنیا دست کیه اینجا؟ واقعا باید ببینیم این دنیا دست کیه. همیشه اولویتتون با قوی‌ها باشه داخل مبارزه. واسه بچه‌ها نظرتون در مورد نامزده بازی چیزه؟ حالا خیلی مربوط به این بازی نیست. نامزده بازی سال چیه؟ به نظرتون آیا خوب و منصفانه انتخاب شدن یا بازی که فکر میکردین داخلشون باشه و نیست هست بینشون؟ مثلا من خودم اینجوری واسم اتفاق افتاده که مثلا آر دیزاین گوست آف یوتی چیز نشده، نامزد نشده. مثلا برا من یکی این عجیبه. ای وای بیشرف اونجا بود، بریم دنبالش، بریم درست میریم دیگه. اره ای انمی جدید. حاجی اینه که خیلی سگه، اینه که خیلی سگه. دست کم گرفته بودمش. بیخیا
بی خیال. حاجی هیلم رفت، کل هیلم رفت. خبره لوت دیگه نیست. هست خوبم هست. دیواین داره میده. لایف الکتر خیلی عالی. لوت دیگه بیخیال بیخیال. این که نمیافتنی الان از اینجا واقعا ناامید کننده است. آقا بیفت دیگه، یکم منطق رو اینجا به کار بیاره. زشته. اوه الان بوده یه بوده دیگه میشیم. اوه برگشتیم بالاخره. Connection. Where the hell did you go? And what was that portal thing the Fiend created? A gate to the underworld, I presume. A world completely different from our own. Home to the fiends. Hold on a sec. This was never part of the plan. از یه دنیای دیگه کلا سر آوردیم. Sayori. I'll deal with these fiends and find another portal to the other side. ولی واقعا حالا جدا از اینا سلاح ها واقعا بالانس درست شدن و هر کدومشون مخصوص یه شرایطی هن. و اینکه داخل کامنت‌ها اول بگیم به نظر شما بازی سال چیه؟ احساس میکنم، حالا من خودم بازی نکردم ولی احساسم به میگه اکسپیدیشن 33 قراره این جایزه رو ببره. نمیدونم چرا این احساس رو دارم ولی خب دارم دیگه. حتی اینکه داخل 12 تا کاتگوری مختلف چیز شدن خیلی تاثیرگذاره حقیقتا. بالایی رو بزنیم رو مخ همش دارن کر میریزن، فقط پایین هم نمیان ترسو. فکر کردن جاشون امنه. چرا هیچ غلطی نمی‌کنی همینجوری وایسادی؟ وای
بچه واقعا خشم مثلا تخلیه نشده دارید حتما بیانیم بازی رو انجام بدید. خیلی خوب. خب اینجا لوت نیست، لوت هم نداده، لوت هم نداده. خب از اینجا رفته، یعنی این ور احتمالا لوت هست. ببینیم اینجا چه خبره. نه اول کن از میشن اصلیمون دور نشیم. همش قرار اینجوری باشه طول میکشه. سرعت ضرباتش واقعا بالاست. بی خیال چقدر هیلم کم شد. تایرن اینجا حواسم نبود، داشتم میرفتم واسه خودم. یعنی میرمون نه بریم ببینیم بالاخره میتونیم. الان 49,000 تا کوین داریم دیگه، بالاخره میتونیم که آپگرید بکنیم. قوی تر از همیشه. کدومشون انجام بدیم؟ اینو من اگه اینجوری رو هستم خودم هستم اینه که واقعا If you want to test it out. که دیگه تست نمیخواد دیگه بازی. Confident, huh? بله خیلی از خودم مطمئنم و بدون تمرین میبرم. اینو ببینیم چی میگه. Lots of monsters around here, huh? This time ain't demons, though. They're fiends. You know anything about them? Let's just say that fiends and ninjas go way. Ever hear about that blade with the Dark Dragon's power? Oh, you wouldn't believe the battles fought over that thing. نفس عمیقی کشید یه لحظه. Found some new work? میشنا رو انجام دادم دیگه. آها بالاخره. All finished. Sending payment your way. میشنم اد شد. ببینیم چی هست که اد بکنیم. Sending payment your way. همه رو اکسپت بکنیم. خب چی بهمون داد؟ بلک سکیل. راستی من یکم یه ارتقای دیگه هم ارتقایی که مال سلاح ها و اینا سهم انجام بدم. اون به اصطلاح درختی که درخت آپگرید و اینا هست. البته اینجا درخت گونه نیست کلا. خب بریم ببینیم انجام بدیم. این یکم آپگرید بکنیم. چیزی آپگرید نکردیم ازش. این خوبه. هم خوبه این اصلا کلا این دو آریک و یعنی پلتفرم آریک و اتک ها کلا خوبه. با اینکه یادم میره خیلی وقت انجامش بدم. خیلی خوب. این بالاخره اینم به دردمون میخوره. خیلی این خوبه واقعا. هم یه استراحت کوتاهی بهت میده انگار. این جالبه. این واقعا جالبه.
به این انمی های هوایی. این رو دوست ندارم. هم اکسسوری هیچی نداریم. کامبت اسکیل الان چیزی که دیسیبل اینا نداره که دیگه از داول کاتانا هم یکم آپگرید بکنیم، قوی ترش بکنیم، قوی تر از اینی که هست. این انجام بدیم. واسه یه حال هم خیلی هاشون انجام بدم. خیلی تکنیک های متنوعی زیادی داره. این راه هایی که خوب بازی کنیش زیاده حقیقتا. دوباره باید بریم داخلش. دوباره باید بریم داخل این سرزمین های عجیب غریب. خیلی نسبت به خودش اطمینان داره که ریسک میکنه که کلا از این دنیا خارج بشه. اوه بشه ببین دیگه اصلا مردن نداری؟ بالاخره چه ایزی. دیگه چیزی نموند. آها لوت همیشه مهم. این ور دیگه باید ایماده Can't catch it. ای بابا این کاش من نمی‌دونستم حواسشون نیست. این همه داره اتفاقات ترسناک کنارشون میفته، اصلا ککشون هم نمیگرده. اینه دیگه بخیر. آخ اوپن بکنیم پیش به توی جلو. ببینیم اینجا چی میشه. مردینی خدا رحمت کنه. کجا؟ کجا؟ آها اینجا باید بین رفتم. میگم یکم بدقلقه بعد از رفته، یکم پارکوراش برا من بدقلقه حداقلش. برای شما چجوریه؟
ولی اینجاشو من خیلی دوست دارم، خیلی قشنگه و یکم مرموز. اینجا خیلی چیزی نیست. نه خب اینجا هم چیزی نموند ازشون. بخیال هم گرفتیم و درستم. او همش داریم میریم تو اعماق این سرزمین و این دنیا در بیریم که چیه اینجا اصلا، اتفاقی داره میفته اینجا. چه اتفاقی که اینو دنیا خودشونه این بیشرف، ولی اومدن داخل دنیای ما. خیال تمام. کاتانا خیلی ریجش خفن تر از همشونو با اختلاف، خیلی خفنه واقعا. خیلی قشنگ کار یه سره میکنه دیگه. اینجا چه خبره؟ ببینیم کجا؟ بریم اونجا ببینیم، بعدا میبینیم اینجا چه خبره. آو رسیدیم به باس فایت بازی. اوه نه این باس فایت بازی نیست، اونی که ما دنبالشیم حداقل نیست. زشتم است. Let's make this quick. Geçiyor. Wow.
بی خیال. Say goodnight. Weak. بده. خیلی بازی لایک گیرید. خیلی بازی لایک گرفت. هم کسی که اینا رو احضار میکنه اینه نه؟ بی خیال. خیلی بازی داره واسه من لایک میگیره. این چه روانیه، چقدر دیوونه است بابا. بی خیال. متاسفانه فرسترهای نتونستی بزنیش. فرسترهای نتونستیم بزنیمش. خیلی رموخ این فیز دومش. نمیدونم باید بکنم اون حالتی که با بلاتفورم و ضربدر و مثلث میزنیم فکر کنم اون یکی بیشتر جواب بده سرش. Let's make this quick. You're mine. بیخیال. چرا این بازی به ما اضافه نمیکنه یکم طولمون اضافه کنه؟ This'll hurt. خوب استفاده نکردم ازش. جهت اشتباهی زدم. ماشاءالله مرسی. بخیال دیگه.
دابل کاتانا خیلی بهتر میشه زدش. با دابل کاتانا خیلی بهتر میشه زدش. میگم اونجوری که انتظار داشتم این سلاح جدیدمون به درد باس فایت حداقل برا من نمیخوره. دمیج کمتری داره نسبت به بقیهشون. احتمالا اون یکی سلاح هم خوب باشه. اون شبیه نیش مار میزنه، شبیه نیش زنه، با نوک شمشیر حمله میکنه، اون شاید جواب بده، ولی بذار نه. اون انمیایی که بیشتر زیادن به درد این نیزه میخورن حقیقتا. اینم چپتر 9 بازی که تموم شد. اینم توی 30 دقیقه تموم شد، یعنی الان حدوداً 1 ساعته که ما داریم بازی میکنیم و دیگه فکر کنم بس باشه دیگه برای امروز. زیادم بازی نکردیم، البته الان بیشتر میتونم بازی بکنم ولی ویدیو دیگه خیلی طولانی میشه. الان در مجموع کلن 6 ساعت و 20 دقیقه بازی شده این بازی. واقعا داخل این 6 ساعت این بازی واقعا خیلی جذاب بوده. نمیدونم قراره این بازی چقدر طول بکشه، ولی نه زیاد دوست دارم نه خیلی سریع تموم بشه، نه دوست دارم خیلی دیگه طول بکشه، چون بازی که برای من بازیایی که خیلی طول میکشن آنچنان جذاب نیستن. خیلی طول بکشن، ولی اگه خیلی هم سریع تموم بشه خیلی حیفه به اصطلاح. تا الان که خیلی جذاب بوده، قرار بازی دیگه هم انجام بشه، ولی فعلا روی همین بازی ادامه میدم، مانور میدیم تا این تموم بشه. احتمالاً اکسپیدیشن 33 رو من بازی بکنم. هایپ روی بازی خیلی زیاده، خیلی دوستم ببینم چه جور تجربه این بازی، چه جور تجربه در اختیار آدم میذاره. از اینجا گایده من که فعلا خیلی دوست داشتم این بازی و واقعا بازیه که راضی کننده است. شاهکار نیست ولی خیلی راضی کننده و خیلی خفنه. کل این 7 قسمت رو من کلا از تعریف کردن این بازی چیز کردم، گذروندم و انجام دادم. خیلی جذاب بوده برای من یکی و امیدوارم برای شما هم جذاب بوده باشه. اگر از این ویدیو خوشت اومد لایک بکن، خیلی کمک میکنه که این ویدیو دیده بشه و برای آدمای خیلی بیشتری دایجست بشه. اگه نظری انتقادی داری در مورد خودم، در مورد بازی یا هر چیز دیگه، داخل کامنت ها حتما بنویس، من حتما میخونم. اگه از اینجور محتوا خوشت میاد قرار داخل این چنل همش واکرو ضبط بشه و خیلی اتفاقات دیگه، لیتس پلی انجام میشه و حتی ریاکت به شوکیس ها احتمالاً انجام بشه. خیلی خوشحال میشم که اگه اینجور محتوا رو دوست داری سابسکرایب بکنی، خیلی به رشد چنل کمک میکنه و باعث میشه محتوای بهتری ارائه بدم برای شما. و دیگه برای پارت بعدی میبینمتون. فعلا خداحافظ.